سلام، من بهرادم و اینجا قبرسه. اومدم یکی از کافه‌های ساحلی مورد علاقم رو براتون در مورد مراحل خرید ملک توی قبرس شمالی توضیح بدم. باید بدونین که وقتی که میخواین وارد قبرس بشین چه مراحلی داره، چه کارهایی باید بکنین و حتی ما براتون چه کارهایی باید انجام بدیم. بنابراین تا آخر ویدیو همراه من باشین تا کامل مراحل اومدن به قبرس شمالی رو متوجه بشین. مرحله اول در واقع قبل از اینه که شما بخواید بیاین وارد قبرس بشین چی کار باید بکنین؟ یه مشاور انتخاب میکنین. مشاوری که انتخاب میکنین مسلماً باهاش ارتباط میگیرین و ازش مشاوره میگیرین و شرایط قبرس رو ازش میخواین که چطوریه، شرایط خودتون رو بهش میگین. اگر من بهراد انتخاب بکنین، خب من 20 تا پارامتر از قبل بررسی کردم که با توجه به اون 20 تا پارامتری که یه جورایی استاندارده، 20 تا استاندارد من طراحی کردم که هر کسی فرقی نمیکنه، هر کسی که با من تماس میگیره میخواد وارد قبرس بشه با اون 20 تا پارامتر اون شخص رو میام بررسی میکنم. بعد از اینی که بررسی کردم به مخاطب من که با من تماس گرفته توی مرحله اول بهش میگم که اگر شرایطش با اون 20 تا پارامتر اوکی باشه، یعنی هر 20 تا پارامتر تیک خورد، میگم اوکی قبرس میتونه گزینه مناسبی باشه برای سرمایه گذاری. اگر هم شرایط مهیا نبود، یعنی اون المانا و استانداردهایی که از قبل بررسی کردیم با اون عزیز دل من اوکی نبود، من خب بهش میگم که قبرس مناسب نیست. حالا وقتی که اوکی بود و همه چیز مهیا بود، باید بیاین پروژه ها رو توی قبرس ببینین، اصلا بیاین قبرس رو ببینین. چیکار باید بکنیم توی مرحله دوم؟ باید بلیط بگیرین دیگه. یه بلیط رفت و برگشت باید بگیرین. برای ورود به قبرس باید بلیط برگشت رو به آفیسرهای فرودگاه نشون بدین. بنابراین یه بلیط رفت و برگشت میگیرین، برای من میفرستین به اضافه پاسپورتتون، مشخصات هویتی. اینا رو که برای من فرستادین، من براتون دعوتنامه صادر میکنم، چون برای ورود به قبرس دعوتنامه نیاز هست. دعوتنامه رو صادر میکنم و ووچر محل اسکان، یعنی برگه رزرو جایی که قرار هست ساکن بشین توی اون چند روز که محل اسکانتون هم با خود ماست. اینا رو من براتون میفرستم، یعنی باید حتما برای ورود به قبرس داشته باشید. بنابراین اینا رو براتون میفرستیم. محل اسکانتون هم کاملا رایگانه برای 3 شب و 4 روز. برای دیدن قبرس 3 شب و 4 روز کافیه، کفایت میکنه، چون ما کلی از قبلش با هم صحبت کردیم، میدونم شرایطتون چیه، شما هم میدونین شرایط قبرس چیه، بنابراین 3 شب و 4 روز کفایت میکنه. وارد قبرس میشین و بقیه کارا رو اینجا با هم انجام میدیم. بقیه کارا چیه؟ به محض اینکه رسیدین فرودگاه، از طرف من یه ماشین پیکاپ میاد پیشتون و شما رو از فرودگاه ور میداره و میذاره به محل اسکانتون. برین اونجا مستقر میشین، یه استراحتی میکنین و من اونجا، حالا من یا همکارانم، ان شاءالله که افتخار داشته باشم من مستقیم ببینمتون که حتما همینطوره. بعد از اینکه استراحت کردین میام و من بهتون جوین میشم و اون 3 شب و 4 روز کلی با هم عشق و حال میکنیم، هم قبرس رو میبینیم و پروژه ها رو میبینیم. توی مرحله بعدی چه اتفاقی میفته الان بهتون میگم. خب ما توی چند روزی که با هم هستیم، پروژه هایی که توی قبرس هست و با شرایط شما میخونه رو میریم میبینیم. یه سری جاهای دیدنی قبرس هم میبینیم و در نهایت شما میگین فلان پروژه رو من اوکی ام و بریم سراغ قرارداد. اینی که گفتم مرحله سوم کار بود. توی مرحله 4 شما پروژه رو که پسند کردین رو باید پیش قرارداد بکنین. توی مرحله قبل اینو بهتون نگفتم، شما وقتی که میخواین وارد قبرس بشین حتما باید یه مبلغ دپوزیت همراهتون باشه، چون الان شرایط ورود به قبرس سخت شده، مثل سالهای گذشته نیست. امسال سال 2024 شرایط ورود به قبرس سخت گیرانه شده. بنابراین حتما آفیسرها ازتون میخوان که یه مبلغی رو به عنوان دپوزیت بهشون نشون بدین. اینو همیشه ازتون نمیخوان، یه وقتایی ازتون میخوان، یه وقتایی نه نمیخوان. اینی که رندوم این قضیه، ولی طبق قانون باید همراهتون باشه. برمیگردیم به مرحله 4، وقتی که میخواین پیش قرارداد بکنین اون خونه رو که پسند کردین، اون مبلغ دپوزیت رو باید پرداخت بکنین. یه چیزی بین 3 تا 5000 پوند بستگی به پروژه ها داره دیگه، قیمت پروژه ها متفاوته. شما پیش قرارداد رو پرداخت میکنین و مبلغ رو پرداخت میکنین، پیش قرارداد رو مینویسیم. قوانین رو براتون توضیح میدم و قوانین هر پروژه با پروژه دیگه متفاوته. یه سری عمومیت هم داره. با توجه به قوانین قبرس استانداردی هست که اونا بین همه پروژه ها مشترکه، ولی یه سری از پروژه ها شرایط متفاوتی هم دارن. مثلا اینکه بعضیا میتونن رو 50% اجازه بدن بفروشین، بعضی این اجازه رو بهتون نمیدن. حالا اینو توی مراحل دیگه بهتون میگم. حالا چه اتفاقی میفته؟ شما یه وقتی نیاز دارین که یه مبلغ کلی رو پرداخت بکنین. توی قبرس اگر خونه‌ای رو که میخواین انتخاب بکنین پیش خرید باشه، حداقل باید 1/3 رو پرداخت بکنین. 1/3 چی؟ 1/3 ارزش ملکی که انتخاب کردین.
پس اینو باید پرداخت بکنین. تا کی؟ تا زمانی که میتونیم براتون وقت بگیریم. یعنی چی؟ بعضی از پروژه ها مثلا از پیش قرارداد 2 ماه فرصت میدن، بعضی 3 ماه فرصت میدن، بعضی حتی 4-5 ماه هم فرصت میدن. هر کاری که من بتونم براتون انجام میدم که این فرصت اگر نیاز بود براتون بیشتر گرفته بشه. بنابراین من فرض میگیرم که 2 ماه شما وقت دارین تا مبلغ اولیه رو پرداخت کنین. گفتم برای پیش خرید 1/3، برای واحدهایی که آماده تحویل حداقل 50% ارزش ملک باید اون مبلغ 1/3 یا 50% رو پرداخت بکنید که قرارداد اصلی رو بگیرین. شما برمیگردین ایران، خورد اون مبلغ رو از طریق صرافی‌های مطمئن، هر صرافی برای قبرس کار نمی‌کنه، اینو باید بدونید، از طریق صرافی‌های مطمئن اون مبلغ رو پرداخت می‌کنین تا برسه به اون 1/3 که گفتم برای واحدهای پیش خرید توی بازه زمانی 2 ماه. حالا فرض میگیریم 2 ماه. وقتی این مبلغ رو پرداخت کردین، یه قرارداد اصلی براتون صادر میشه. اگر خواستین دوباره میایین قبرس، اگر نه نیازی هم نیست. از طریق ایمیلی که به نام خودتون باشه اون قرارداد براتون ارسال میشه. بنابراین نگران اون نباشین. یه سری قوانین ما داریم توی قبرس برای خرید ملک که این توی سال 2024 تغییر کرد. خیلی مهمه که این قوانین رو بدونین. در موردش کامل ویدیو ضبط کردیم و توضیحات قوانین جدید سال 2024 رو دادم بهتون که لینکشو براتون میذارم، حتما اینو ببینین. خیلی مهمه چون قوانین تغییر کرده. خب بعد از همه این مراحل دیگه چیزی نمیمونه. شما خونتون انتخاب کردین و مبارکتون باشه. فقط یه چیزی میمونه. به قول نقی معمولی ناپلونی رو بیارین. دیگه بیارم ناپلونی رو.